رفته بود خیام حقوقش رو بگیره، حقوقش 5000 دینار بود. بعد حقوقا معمولا مثلا 30 دینار 20 دینار در سال، 20 تا 30 تا سکه طلا مثلا 40 دینار. خود اون حسابداره حقوقش مثلا 25 دینار بود اینا. بعد اینا هم با یه لباس عادی رفته بود حقوقش رو بگیره پیش اون حسابدار. این نگاهی کرد اون حسابدار مشهدی نیشابوری، گفت آقا جان شما چه کاره این که همین حقوق رو میگیرین؟ شما شغلتون چیه؟ خیلی بهش گران اومد که ما خودمان که اینجا نشستیم، ما خودمان که اینجا نشستیم 25 دینار میگیریم، شما 5000 دینار از پرشی میگیریم. گفتش که این فضولیاتون نیومده، به این دلیله که آدمی مثل تو از هر دهی که تو اسم ببری من 50 تا آدم مثل تو میارم بیرون، اما تو تمام اقطار عالم رو بگردی یه دونه دیگه خیام نمیتونی پیدا کنی. حالا ممکن این داستان باشه خود خیام اینو نگفته احتمالاً، چون اون آدم فارغ بود از این معانی، ولی واقعا اینطور بوده که نادره دوران بوده و نادره روزگار بوده. میگه سبقت العالمین الی تعالی، من سبقت گرفتم در راه تعالی و پیشرفت بر همه هم زمانیان خودم، بر همه مردم روزگار سبقت گرفتم. به صائب فکرتن و علو به همه، با چی؟ به فکر صائب. آدم یاد دکارت میفته، توی کتاب گفتار در روش دیسکور دولا متدشو بخونین، از کتابایی که من توصیه کردم. میگن آقا این کتابا رو اسم ببرید که ما شروع کنیم بخوندن. حالا یکیش همینه، کتاب گفتار در روش به کار بردن عقل، که خیلی هم ما نیاز داریم به اینکه چون عقل رو داریم، روش به کار بردنش رو یوزرز چی میگن به اصطلاح نوت بوک، یک برای استفاده کنندهش یک یادداشتی کردن که اینو دکارت گفته که گفتار در روش به کار بردن عقل. خیام میگه که من با فکر صائب، به صائب فکرتن و علو به همه، و علو به همت من چیز کردم، پیشی گرفتم بر همه. بعد میگه فلاح به حکمتی نور الهدا، و به حکمت من و به دانش و معرفتی که من نوشتم و عرضی کردم، لاح این آشکار شد، درخشید خورشیدی از این حکمت ظهور کرد که فلیالیه ارچوت که فی زلالت مدلهمه، یعنی یک در زمانی که عالم تاریک بود و شب سیاه و ظلمانی و آماده بر گمراهی. بنابراین میگه که من و یرید الجاهدون لیطفوها، جاهدون یعنی منکرین، جاهد با هجیمی، یرید الجاهدون لیطفئوها، میخوان این نور رو خاموش بکنن. به چه وسیله است که خیام هم یه تعنی بهش بذارن که بله اینم بله اهل چیز بوده، اهل بخیه بوده و رندی بوده، گاهی با این چیز میکرده گاهی با اون کنار میومده و مشغول خوشگذرونی اینا بوده. این چیزی نیست، خیام خیلی مرد بزرگواری بوده. اولا جانشین ابن سیناست، یعنی در همه معارفی که ابن سینا داشته شریکه، یعنی همه رو میدونسته. پزشک بوده، پزشک درجه اول دربار سلجوقی، بیمارانی که بودن معالجه میکرده، حالا غیر از اون همه بیماران معالجه میکرده. علاوه بر اون از پزشکی گرفته تا ریاضیات، که چه خدمات مفصلی در ریاضیات کرده که من در مقدمه چیزی اشاراتی کوچکی کردم، تا در فلسفه رسالات کوتاهی نوشته، ولی همون رساله کوتاه یه دوره‌ای است که آدم میتونه مبانی کلی حکمت اسلامی رو به دست بیاره. و حتی در تجوید قرآن با یک قاری که خیلی از قراء مهم بود و اینها بحثش میشه و بهش نشون میده که تو اینجا رو اشتباه داری میخونی، میگه که آخه تو که اینا رو نمیگو، من خیلی بیشتر از تو میدونم و میدونم که ضبط فلان چی بوده، کوفیین چی گفتن، بصریین چی گفتن، و یکی یکی همه رو نقل میکنه و بعد بچه درست رو ذکر میکنه براش. حیرت کرده بودن از وسعت اطلاعات خیام، یه همچین آدمی که دقتش در ریاضیات اصلا تعجب میکنه. این یکی از نویسندگان کمبریج که اخیراً یک کتابی راجع به تقویم نوشته که این تقویم زیجه که به کمک خیام درست شده، این 800 بار دقتش بیشتر از تقویم گرگوری اروپایی است. و نیازی نبوده به این دقت، برای اینکه در اون تقویم گرگوری مثلا هر 2500 سال یه سال
یه روز سال عقب میفته. یعنی اگر اون فرمولی که اونا دادن برای محاسبه کبیسه، چون اگه کبیسه رو محاسبه نکنن یه مرتبه نوروز میفته وسط تابستون، کمان که شده بود افتاده بود به هوت در زمانی که خیام خبر کردن، نوروز افتاده بوده به چیز از اون ور اومده بوده، این ور اومده تو ماه ماهی، یعنی تو اسفند اومده بوده. و یا همطور عقب عقب میره. اینو باید مراقب سال کبیسه باشن و سال کبیسه رو محاسبه باید بکنن که چند وقت یه مرتبه باید که یک سال رو یه روز اضافه بکنن. خیام یه محاسبه کرده که هر 2 میلیون سال یک بار، یعنی تا 2 میلیون سال خیالتون راحته که اشتباهی رخ نمیده و یک روز به هم نمیخوره، و 800 بار دقتش بیشتر بوده از اون گرگوری. و بعد این نوشته که این چه نیازی بوده به این همه دقت. این فقط به خاطر عشق به ریاضیات بوده، یعنی خواسته ماکسیموم توان خودش رو در محاسبه نشون بده. یه آدم کاملا استثنایی بوده، یورید الجاهدون و یا جاهلون، اینها لیطفه اوها میخوان این نور رو خاموش بکنن، نور الهی رو. و یعب الله الا ان یتمه، یعنی خداوند ابا میکنه و نمیذاره و اینو کاملش هم میکنه، که یوریدون لیطفه او نور الله و الله متم نوره ولو کره الکافرون. من یه اشاره بکنم به این که اولا در اروپا هم همین بحث ها شده. در اروپا هم کسی نیومده بگه که خیام یک آدم لاوبالی خوشگذرون اپیکوری، یا مثلا میگن عقاید خیامی. الان یه عده میگن نظریات خیامی، اندیشه های خیامی. یعنی چی؟ به محض اینکه یه نفر شک بکنه در یه چیزی، که مثلا از کجا آمدنم آمدم آمدنم بهر که بود، یا در عرشبت که از آمدن و رفتن ما سودی کو، این چیزها رو که شک کردن میگن اینا اندیشه های خیامیه که حافظ هم بعضیاشو داره ولی مولانا نداره. اینجوری نیست، تمام عرفا همین اندیشه ها رو داشتن. اصلا آخر کار تو سرگردانی است. عطار میگه گر تو را دانش وگر نادانی است، آخر کار تو سرگردانی است. فکر نکن که آخر سر میتونی چیزی بفهمی. اینم گفته که ما یک چند به کودکی به استاد شدیم، یک چند به استادی خود شاد شدیم، پایان سخن شنو که ما را چه رسید، از خاک در اومدیم و برباد شدیم. ما ابن سینا هم همین حرفو زد. پس ابن سینا هم جزء همین دسته بوده که میگه که اگر که خداوند فلعی شیء اهبطت من شامخ سام الی قعر الحزیز الاوزعی، این روح بلند آسمانی ما رو به چه مناسبتی فرستادنش در این قعر حزیز اوزعی که از همه پایین‌تره اسفل سافلین، برای چی فرستادنش؟ اگر که این له حکمتی بوده، به خاطر حکمتی بوده که خاصی چیزی یاد گرفته. ما که چیزی یاد نگرفته، ما که ابن سینا هستیم ما که چیزی نفهمیدیم، اینا بقیه چی فهمیدن؟ بنابراین اونام هم همشون همین حرفو زدن. اینا فکر خیامی نیست. این هر آدمی که به منتهی درجه حالا دانش زمان خودش یا دانشی که در اختیار شناخت بشر هست میرسه به سرگردانی میرسه. امروز هم فیزیکدانان به سرگردانی رسیدن، نمیدونن واقعا. حالا این چیزایی که فرمولش می نویسن البته می نویسن، ولی واقعا اگه بپرسی نور چیه میگه نمیدونن، نمیدونم انرژی چیه، نور چیه، ماده چیه. حال خیال میکنن بعضیا ماتریالیست میگن آقا ماده که معلوم، ماده چیش معلوم؟ ماله ماده غیر از اینکه ما لمس میکنیم و حس میکنیم که وجود داره، دلایل بر وجود ماده چیه غیر از ادراک ما؟ اینو برکلی گفته بود که ما هر چیز مثل لیوان، یعنی چی؟ یعنی یه مقدار قوه لامسه، یه مقدار قوه باصره که ادراک میکنه. وگرنه ماده رو کو؟ ماده رو شما از کجا سند میارین برای اینکه یه ماده ای در عالم خارج وجود داره؟ بنابراین اینها افکار خیامی نیست که مثلا میگن افکار ابوالعلاء معری، اینا آدمای مایوسی بودن، یا اینکه بدبین بودن، یا مثل شوپنهاور. شوپنهاور زمین تا آسمون فرق میکنه با خیام. ببینید شرحالشو بخونید، ببینید که اون از کجا سرچشمه گرفته یأسش. و خیام مثلا یأس اینا رو تمام پر از شادی و شکوه زیبایی زندگیه، زندگی رو حذف کرده از زندگی، گفته غنیمت بشمارین، نذارین باطل بشه، نذارید این درخته که در این بهار نارنج اینو هر سال، این 50 سال شما بیشتر نمیتونین اینو ببینین، هر سال غنیمت بشمارین، جشن بگیرین و دائما مراقب زیبایی ها و خوبی هایی که در این عالم هست باشین و نذارین که از دستتون بگذره. خوابیدن خواب زیادی نکنین، برای اینکه به اندازه کافی خواب در پیش هست، فعلا بیدار باشین هرچی میتونین. بنابراین این اندیشه ها نیست. یا میگن مثلا خیام ضد صوفی بوده، ضد تصوف بوده و نشون میده که اونجا ای صوفی شهر میدونم یا ای مفتی شهر از تو پرکارتریم. اینا هم همه عرفا اینجوری بودن. شما مولانا رو ببینین به صوفی طعنه زده،
شد تصوف اندر این دور لعام اللواته و خیاته و سلام. بعد ویرا گفته به صوفی و به آدم مدعی، ولی صوفی حقیقی هم بوده. حافظ میگه صوفی صومعه عالم قدسم، لیکن حال یا دیر مغان از حوالتگاه هم. ولی همین حافظ میگه که صوفی نهاد دام و سر حقه باز که. پس حافظ صوفی نبوده؟ چرا صوفی بوده، صوفی حقیقی بوده، صوفی مدعی نبوده. خیام هم صوفی بوده و این سخنان او مثل پارابل های حضرت مسیح مثال زدن. یک در همین شمال ما یک کنسولی در همون زمانی که فیتزجرالد ترجمه کرده رباعیات خیام رو، و چقدر ترجمه خوبی کرده، منتها یه بحثی بوده اون زمان که اعتراضاتی کردن به همین فیتزجرالد که تو چرا این تعبیرات و تشبیهات شراب و دلبر و زیبایی و اینها رو درک نکردی درست و اینا رو طوری ارائه دادی که مردم فکر میکنن که این شرابه. فیتزجرالد هم البته جواب داده که من اینو صراحت نبخشیدم، شما از شعر منم میتونین اگه میخواین تعبیر بکنین، همون شعر منم میتونین تعبیر بکنین، یعنی من طوری ترجمه نکردم که شما راه رو بر تعبیرات عرفانی شما ببنده. ولی یه پروفسور نیکولاسی بوده در همین رشت که معاصر با فیتزجرالد بوده و از محققین و شناسندگان ادب فارسی، و ایشون دلایل بسیار روشنی آورده که این خیام، این که ما خوندیم، همش عرفان و معرفت، و مثال‌های زده با چیز حضرت سلیمان، با سخنان حضرت سلیمان، با Proverbs of Solomon یعنی حکمت سلیمانی و غزلیات سلیمانی مقایسه کرده سخن خیام رو. سخن خیام رو جزء کتب مقدسه در اروپا چاپ کردن، یعنی اینجوری نبودی که همه این تصوراتی که ما داریم که خیام یه آدم خوشگذرون لاابالی اپیکور هم نمیشناسن کی بوده. اپیکور گفته باید لذت ببرین، منتها لذت کو؟ لذت خوب ببرین، لذتی ببرین که موجبات رنج فراهم نکنه، لذتی ببرین که دوام داشته باشه، آخرش میبینی میشه عارف. اونی که میگه که اگر لذت ترک لذت بدانی، دیگر لذت نفس لذت نخوانی، خب همین سعدی طرفدار لذت بوده، منتها هم میگه که این یه لذتی است که باد میره. طریق کامبخشی چیست؟ چجوری میخوای به خوشبختی برسی؟ کسی به خوشبختی میرسی که یک بار آتش بزنه در خرمن خوشبختی، بگه من نمیخوام اصلا خوشبخت باشم، من میخوام خوشبخت کنم، من میخوام شادی تولید کنم، من میخوام موجبات سعادت مردم رو فراهم بکنم، این آدم خوشبخت میشه. طریق کامبخشی چیست؟ ترک کام خود گفتن. کلاه سروری آن است که از این ترک بردوزی. اونا مگر گفتن که این لذت ها دنبال لذت باشین، یعنی واقعا ما باید دنبال لذت باشیم، چون لذت مطلوب به ذات همه ما از صبح که بلند میشیم دنبال کاری هستیم که لذت ببریم، منتها همش رنج میبریم. چرا؟ برای اینکه جاهلیم. چرا؟ برای اینکه نمیتونیم لذت های درست رو انتخاب بکنیم. برای این خیام دعوت میکنه ما رو به اینکه شما اولا قدر عمرتون رو بدونید، اولا عمر نشون میده بهتون که به سرعت درگذره، غرور پیدا نکنید، توهماتی پیدا نکنید، عقاید ارچبت که منجمد پیدا نکنید. ناگاه منادی برای از کمین میخواد مردم از قشریگری دور بکنه، ناگاه منادی قومی متفکرند در مذهب و دین، قومی به گمان فتاده در راه یقین. ناگاه منادی برای از کمین که بی خبران راه نه آن است و نه. یه وقت میبینی نه تو درست میگی، چه جنگ ها کردن این پروتستان ها و نمیدونم طرفداران لوتر و لوتریان ها و نمیدونم اون گروه که میلرزیدن، گروه در انگلیس پیوریتن ها، یه گروهی از پیوریتن ها، اینا چقدر با هم دیگه جنگ کردن که حرف ما درسته، همه هیچ کدومشون در حرفشون درست نبود. ما نباید زود فوراً چیز بکنیم. آدم میتونه اندیشه هاشو بکنه، افکارش هم عرضه بکنه، ولی نه اینکه انقدر چیز داشته باشه که فکر بکنه دیگه تمام اهل عالم رو خط بطلان بکشه که فقط اینی که من میگم درسته. خیام گاهی اوقات یه بحثایی رو مطرح میکنه که جواب یه عده‌ای که یه حرفایی می‌زدن خودشون نمی‌فهمیدن چی دارن میگن، که مثلا خداوند در ازل میدونسته که این گناه رخ میده و اون گناه هم رخ میده. خیام میگه اینجوریه، حق می خوردن من حق ز ازل میدونست، گر می نخورم علم خدا جهل بود. سنگ میندازه سر راه اون معتزلی، سر راه اون یکی دیگه. این رباعیات هر کدومش سرویسی میداده، یعنی می‌خواسته که یه چیزی رو، یه مطلبی رو روشن بکنه و روشن کرده. و وگرنه اونجا که صحبت خود زندگی رو اون شراب میدونه، اصلا میگه که یاران موافق همه از دست شدن، در پای اجل یکان یکان پست شدن،
خوردیم ز یک شراب. شراب چیه در مجلس عمر؟ هممون ما یه شراب خوردیم، شراب زندگی خوردیم ز یک شراب در مجلس عمر. اون وقت ببینید چه تعبیر قشنگی از مرگ کرده. مرگ مستی شراب زندگیه. مرگ چیزی نیست، اصلا تمام شراب رو برای مستیش میخورن. سهل است تلخی می در جنب ذوق مستی. تمام اون تلخی ها و اینا رو که مزه‌ای هم باید باش بخورن. قول چیز گفتش که نقلش از لعل نگار، و حافظ میگه باده خوشرنگ خوشخار خوشرنگ سبک، لعلش از نقل نگار و از لعل نگار و نقلش از لعل نگار و نقلش از یاقوت خام. چرا؟ برای اینکه شراب احتیاج به یه چیزم داره، نقل و نقل داره، هم احتیاج به نقل داره. شراب خورن وقتی میشینن شراب بخورن باید یه حرفایی بزنن با هم دیگه. بهترین حرفی که بزنن اینه که راجع به همون شراب که بله این شراب رو فلان جا انداختیم، نمیدونم خمش اینجوری بوده، من اینقدر چیز بهش اضافه کردم، عطرش مال اینه، طعمش مال اونه. یه چیزایی باید نقل بکنن، یه چیزایی هم باید بخورن. نقل بهش میگن که باقلوایی پسته چون تلخه بتونه چیز اون بگیره، جای اون بگیره. بنابراین میگه که ولی یه شراب من دعوتت میکنم، عشق بازی و جوانی و شراب لعلفام، که شاهدی در لطف خوبی رشک آب زندگی، دلبری در شاهدی در لطف پاکی رشک آب زندگی، دلبری در حسن خوبی غیرت ماه تمام. بعد میگه هر کی این عشرت نخواهد زندگی بر وی تباه. کسانی که این عشرت رو نمیخوان، فلا این شف دنیا لمن آش ساهیم. اگر تو هوشیار بودی و هوشیار از دنیا رفتی، هیچ عشرتی نکردی، هیچ عشرتی نکردی. حتی آخرت رو نمیگه. این ابن فارز مصری که باقیان از بزرگان ساقیان شراب روحانی هست، میگه فلا این شف دنیا لمن آش ساهیم. در همین دنیا برای آدمی که ساهی باشه، یعنی هوشیار باشه، هیچ لذتی نیست. چرا؟ برای اینکه آدم هوشیار باید خون جگر بخوره. هر کس که هوشیاره، حواسش جمعه، حقوقش ماهی 150 یونیت واحد خون جگر و درد دل و تعویض بگیره. و میبینید که همشون دارن تعویض میگیرن. هیچ کس شاد نیست. اگر شاد هست سعدیه. اگر شاد هست اون آدمی است که راسله، که علارغم اینکه ظاهرا ملحدم بهش گفتن ملحد قرن 20 که من اشاره کردم، ولی اینجوری نیست. اونها عمرشون رو در راه زیبایی و خوبی مست بودن، دنبال این نبودن که یه چیزی رو بر خودشون ثابت کنن. گفته بود یکی از راسل پرسیده بود که تو اگر بین من و حق بخوای انتخاب بکنی، از دوستان صمیمیش بوده مثلا ویتگنشتاین یا یکی دیگه، بین این دو تا بخوای انتخاب بکنی کدوم انتخاب میکنی؟ گفتش که من حق رو انتخاب میکنم. گفتش که من رنجیده نمیشم چون منم مثل تو هستم، رنجیده نمیشم، حق رو انتخاب میکنم. آدم هوشیار منافع خودش انتخاب میکنه. فلا ایشف دنیا لمن آش ساهیان فمن لم یمت سکرن بها فاته الهضم. و بعدن میگه علیک بها صرفن، میگه که این شراب رو من بهت میدم، همونطور که خیام اشاره کرده این شراب رو خالص بخور. میگه که علیک بها صرفن، اگه میتونی، ابن فارز میگه اگه میتونی صرف اینو بنوش پاک و بدون آمیختگی. و این شئت مزجه ها، اگرم خواستی میتونی قاطی بکنی که خود ملایمتر بشه، اما نکنی که بخواستن نخوری. فعدلو که ان ظلم الحبیب هو الظلمو، اگر بخوای عدول بکنی و این رو از دهان معشوق و از لب معشوق و اون زیبایی بگذری، اون دیگه خیلی ظلمه که بخوای اینو بکنن، یا بالاخره به یه مرحله خودت رو برسون. بنابراین حالا ببین خیام شراب زندگی رو نتیجهش چیه؟ نتیجهش مستیه. خوردیم ز یک شراب در مجلس عمر، دوری دو سه پیشتر ز ما مست شدن. یعنی این که خورده یه خوردم زودتر مست شده. مست که میشه آدم بیخیشتن میشه، میره یه عالم دیگری، شما دیگه پیداش نمی کنید، دیگه با شما صحبتی نمی کنه. وگرنه این مرگ عبارت است از مستی و حاصل همه زندگی، که به شرطی که اون شراب رو خورده باشی. من دیگه بیش از این خیلی حرف ها هست، میخواستم براتون از فیسجرال و ترجمه بسیار زیبایی که واقعا یه قطعه هست که در تمام گزیده های ادبیات انگلیس اشعار فیسجرالد هست، به خصوص این رباعی که The Moving Finger Writes، یعنی اون انگشتا می نویسن، انگشت ازلی. The Moving Finger Writes and having writ، وقتی که نوشت moves on، دو مرتبه ادامه میده به حرکتش.
nor all your piety nor wit. و دیگه تمام زهد و پرهیز و عقل و هوش و درایت تو cannot lure it back to cancel half a line. نمیتونه اینو گولش بزنه این قلم رو که بیاد نصف اینو خط بزنه یا یه نیم سطری رو بطلان بکنه. Nor all your tears can wash a word of it. تمام عشقهای تو هم نمیتونه یه کلمه‌شو پاک بکنه. به قدر اینو قشنگ ساخته که گفته بود همین جان راسکین و اون تنیسون و اینها که ما مست شدیم از این شراب و این اگه میتونید تو رو خدا بازم از این شعرها برای ما ترجمه بکنید. و این قوقای خیام رو در واقع فیتزجرالد در اروپا را انداخت و درسته که نظریاتش با اون پروفسور نیکولا متفاوت بود، ولی به هر حال زحمت فوق‌العاده کشته و خیام رو در عالم معرفی کرده تا بقیه بیان بیشتر و بیشتر باش آشنا بشن. و هزاران هزار نسخه جواهر نشان نسخه هایی بوده تو اروپا، ما هنوز در ایران نداریم همچین نسخه هایی. نسخه‌ای بوده که مثلا به پول این زمان بخوایم حساب بکنیم مثلا 100 میلیون پول جلدش بوده فقط. یاقوت و الماس درست کرده بودن که متاسفانه اون نسخه بعضی هنوز دنبال اون میگردن. این نسخه تو کشتی تایتانیک غرق شده و این نسخه خیلی نفیسی بوده از خیام که داشتن میبردن که ببرن امریکا. از کجا بگم من براتون از خیام؟ تا صبح باید بشینیم آسوده شبی باید خوش مهتابی تا با تو سخن گویم از هر بابی. ولی من به این مقدار بسنده میکنم، ولی قدر خیام رو بدونید. خیام همین دو نفر از نویسندگان انگلیس دیدم در یه مقدمه بر فیتزجرالد نوشتن که چقدر ساده لوحن کسانی که فکر میکنن که خیام خلاصه یه خلاصه حرفش اینه که هر وقت قصه دار شدی میشین شراب بخورین و خوشگذرونی بکنین، این حاصل حرفش اینه. اولا این حرف مهمی نیست، اینا همه بلدن، عمل دارن میکنن. تمام اروپا اروپایی ها چرا مجذوب خیام شدن؟ شراب میخواستن یه نفر اجازه مثلا فتوای شراب خوری بهشون بده؟ از چرا از خیام خوششون اومده بود؟ برای اینکه حرف مهمی داره میزنه، حرف بسیار بسیار مهمی داره میزنه. یعنی که گفتن که اگر شما با اون دید به خیام نگاه بکنید، اون وقت خیام یکی از عملی ترین کتاب های جهانه و یکی از سودمندترین کتاب های جهان رو به شما عرضه میکنه. و المنت لله که در میکده باز است، در خمخانه خیام بازه. و زان رو که مرا بر در او روی نیاز است، خمها همه در جوش و خروش انز مستی، آن می که در آنجاست حقیقت نمجاز است. من ختم میکنم یه دو سه بیتی از غزلی از حافظ که در واقع میشه گفت که وصف خیام رو کرده که در سرای مغان رفته بود و هیچ گرد و خاک نداره. رباعیات خیام اینقدر شفاف و پاک و زیبا و دوست داشتنیه، مثل که همه جا رو شستشو کرده باشن پاک. در سرای مغان رفته بود و که صورتش باشه، صورت کلامش هم فوق العاده زیباست، که با تو به خرابات اگر گویم راز، بهزان که به محراب کنم بی تو نماز. ای اول و ای آخر خلقان همه تو، حالا میگم به خدا اعتقاد نداشته، هو اول هو آخر، ای اول و ای آخر خلقان همه تو، خواهی تو مرا بسوز و خواهی بگداز. میگه که من اینو دارم میگم که اگه من توی میخانه باشم ولی یاد تو باشم، بهتر از اینه که برم تو مسجد ولی یاد تو نباشم، ریاکاری و دغلی بکنم. این حرفو دارم میذارم. تو میخوای من بسوزم، میخوای آتش بزن، میخوای بفرست بهش. ای اول و ای آخر خلقان همه تو، خواهی تو مرا بسوز و خواهی بگداز. در سرای مغان رفته بود و آب زده، نشسته پیر و صلایی به شیخ و شاب زده. صلا کردن این تش بیاریم بفهمین تو. و خیام، حافظ، سعدی اینا صلا دارن. آدم ها خوبه که یه صلایی بزنن. هر آدمی به اندازه وجودش باید صلا داشته باشه. یعنی بگه بیاین امروز خونه ما، بیاین من یه چایی بهتون میدم، یه بیسکویت بهتون میدم، یه پذیرایی ازتون میکنم. صلا بزن. گاه گاهی آدم باید در خونه‌شو باز بکنه و مردم رو بگه که بیاین خونه ما، من امروز میخوام که از شما پذیرایی بکنم. بندگان خدا هستین، دلم میخواد که امروز دور هم باشیم، حالا دوستانتون باشن، فامیل باشن، غیره باشن. نظامی میگه صلای عشق در دادم جهان را، علم کردم به عشق این داستان را، صلای عشق در دادم جهان را، تمام عالم رو دعوت کردم که شما بیاین. الان یه پروفسور آمریکایی که در آمریکا زندگی کرده اونجا بزرگ شده، اومده کلیات دیوان کلیات خمسه نظامی رو، کلیات خمسه نظامی رو در پنج جلد به زبان فرانسه به شعر فرانسه درآورده. دعوت کرده از برای تاریخ که تمام اهل عالم رو که بیان شما اینجا سراغ میخانه. در سرای مغان رفته بود و آب زده، نشسته پیر و
سلاوی به شیخ و شاب. سلام عمومیت داره که بگن آقا شما داشت نیرین، شما عقایدتون چیه، شما بفهم ببینیم چی میگین اینا. نه، بیان تو هر کسی هست اونجا، از کسی نپرسین، ایمانش نپرسین، سلا بدین به انسانها رو بپذیرین، راه بدین. خداوند هم همین کار کرده. نشسته پیر و سلاعی به شیخ و شاب زده، سبوکشان همه در بندگیش بسته کمر، ولی ز طرف کله چتر بر سحاب زده. یعنی سبوکشان که خدمت میکردن اونجا، سبوکش کسی که سبور میده رو دوشش، میگن ببر بذار اونجا، اینو بردار بذار این طرف. کسانی که خدمت میکنن در میخانه این عالم، اینا سرشون به آسمان میرسه. درسته که داره خدمت میکنه. انگلیسی‌ها یه نمایشنامه قشنگی هست، من توصیه میکنم بخونید، شی استوپ تو کانکور، یعنی خم میشه تا پیروز بشه. آدم تواضع میکنه، کوچیکی میکنه، خدمت میکنه، جارو میکنه. یه دختری هست اومدن خواستگاریش، ولی نمیدونن که این همون دختر است که خانوم خونه است. اینا فکر میکنن این کلفت اینجا. اون وقت اون دو نفر خواستگار نمیفهمیدن که این خانومه، و اون وقت خودشونو بروز میدن. این خودشو به چیز میزنه که شروع میکنه جارو کردن و میز رو تمیز کردن و اینا. شی استوپس تو کانکور، نمایشنامه کمدی بسیار زیبایی است از گولد اسمیت، از نمایشنامه نویسان و شاعرای بزرگ انگلیسه. اینو توصیه میکنم بخونید. سبوکشان همه در بندگیش بسته کمر، ولی ز چتر کله چتر بر سحاب زده، شعاع جام و قدح نور ماه پوشیده. اون شراب نورش خورشید رو پنهان میکنه. شعاع جام و قدح نور ماه پوشیده، عذار مقبچگان زیبارویان. اینا نیستن که حالا فرض کنید 4 روز یه خط سبزی پشت صورتشون هست، اون که اون پس 4 روز دیگه آن ماه رویان کاه رویان میشن. مولاناست که هنوز سبز خطه و هنوز مقبچه است و هنوز بوت ترسا بچه باده فروش مولاناست. گفتش که آن بوت ترسا بچه باده فروش یا مقبچه میگذشت، راه زن دین و دل در پی آن آشنا از همه بیگانه شد. یعنی یه انسان پاک، یه انسان حسابی، یه انسان لطیف، اون مقبچه است که شما رو مست میکنه و بیخیشتن میکنه. این شعاع جام و قدح، شما عظمت روحانی ببینید. شما از این بیت که چطور ممکن آدم فکر بکنه که این یه شرابی بوده که از یه مغازه چیزی میومدن میگرفتن. شعاع جام و قدح نور ماه پوشیده، عذار مقبچگان راه آفتاب زده، ز شور و عربده شاهدان شیرین کار، سمن شکسته شکر ریخته رباب زده. سلام کردم و با من به روی خندان گفت، که ای خمار کشه مفلس شراب زده. شراب میخوای مستی؟ بیا من بهت بدم. که ای خمار کشه، منتهی نصیحتش هم میکنه، که ای خمار کشه مفلسه، که مردی از خماری، چون برای اینکه با جرعه با صد خم از آن می بمانی در خماری، با جرعه زین می شوی سرمست و مطوش، با صد خم از آن می بمانی در خماری. که ای خمار کشه مفلس شراب زده، که این کند که تو کردی به تمام جوانها و تمام میانسالان و کهنسالان داره میگه، که این کند که تو کردی به ضعف همت و رای، ز گنج خانه شده خیمه بر خراب زده. گنج وجودت رو و این همه لطائفی که خداوند در تو گذاشته اومدی خراب کردی، همه رو ضایع و باطل کردی. که این کند که تو کردی به ضعف همت و رای، ز گنج خانه شده خیمه بر خراب زده. بیا به میکده حافظ. این شرابیست که اگر آدم خورده باشه دعاش هم مستجاب میشه، چون من نیستم دارم دعا میکنم. بیا به میکده حافظ که بر تو عرضه کنم هزار صف ز دعاهای مستجاب داده. بسلام.